کی فکرشو میکرد یه روزی واسه هوندا یه ترانزیستور بیاد که 16 تا برنامه داشته باشه که با این کلیدا میتونی تنظیمش کنی و اگرم احیانا ترانزیستور خراب شه از داخلش میتونی ببینی و متوجه بشی. اگه عشق سرعت داری یا موتورتو خیلی دوست داری کافیه این ترانزیستور با شمع 3 پلاتین سوزنی ایریدیوم و وایر تقویتی بندازی. به هوندا بها بدی خودش میره واسه سر کوچه نونم میگیره میاد. انقدر با معرفته. زاید خله